این کتاب درباره دوستیه، درباره روابط دوستانه است. درباره دوستی مثلا آدم فکر میکنه توی سنین مختلف ممکنه بهش فکر کرده باشه. همیشه هم شنیدیم میگن انسان موجود اجتماعیه. اینا حرفای تازه خیلی نیست. ولی من هیچ وقت اینطوری بهش فکر نکرده بودم که چقدر لازمه دوستی داشتن، روابط دوستانه چقدر تأثیر داره، نه فقط در ذهن ما و در روان ما، بلکه تأثیر جسمی برامون داره. اینطوری که این کتاب داره میگه، هم داره میگه رابطه دوستانه خیلی جدی‌تر از اونیه که خیلیامون فکر میکنیم، هم این که اثرش خیلی عمیق‌تره رومون. و وقتی اینطوری میگه و مخصوصا وقتی پیامدهای نداشتن این رابطه دوستانه رو میگه، کیفیت‌هایی که باید رابطه دوستانه خوب داشته باشه رو میگه، دیگه یه کتاب خیلی کاربردی هم میشه. و واقعا موضوعی بود که خیلی زیستشناسا بهش توجهی نمی‌کردن. فکر می‌کردن که رابطه دوستانه نه که کسی ندونه که هستا، میدونستن هست، ولی فکر می‌کردن ربطی به بقا نداره، ربطی به موفقیت زیستشناختی، موفقیت تکاملی ما نداره. ولی نویسنده این کتاب میگه اینطوری نیست. میگه دوستی به جز این که آره ارزش میده به زندگی که داری میکنی و به دوامی که آوردی و اینها، خیلی مستقیم و خیلی دقیق به بقای ما هم کمک میکنه، به سلامت جسم و روح ما هم کمک میکنه. نویسنده میگه ما در دوره‌های مختلف زندگی، از نوزادی، کودکی، نوجوانی، دوران بلوغ، میانسالی، کهنسالی، توی همه این دوره‌ها ما یه روابطی گسترده تر از حیطه خانواده‌مون، همین روابط دوستانمون، اینها هستن که نقش کلیدی دارن در زندگیمون. موضوع رابطه دوستانه موضوع جدیه، فقط مال نوجوانان نیست، فقط مال بازنشسته ها نیست. اگه داریم میگیم خیلی جدیه، یعنی درست انجام ندادنش ریسکایی داره، خطراتی داره، بتونی جلوی اون خطرات رو بگیری. ایناست که این حرف رو مهمتر هم میکنه. چطوری ما میتونیم تمایز قائل بشیم بین یک رابطه عاشقانه، رابطه رمانتیک و رابطه دوستانه، یا رابطه خانوادگی و رابطه دوستانه. جایی که میگیم رابطه دوستانه هست، حتما باید احساس مثبتی در کار باشه، احساس مثبتی باشه و دو طرفه هم باشه. یعنی اگه ما همدیگه رو میبینیم به هر دلیلی، مثلا همکار همدیگه هستیم و باعث شده که مثلا بعد از کارم با هم معاشرت کنیم، ولی بعدش احساس خوبی من ندارم، این رابطه نمیتونه رابطه دوستی باشه. نویسنده یک المان دیگه هم اضافه میکنه به این و میگه دوستی باید 3 ویژگی داشته باشه. باید مثبت باشه، باید دو طرفه باشه، بده بستون باشه، و باید رابطه با دوامی هم باشه، یعنی باید یک مدت زمانی ازش گذشته باشه. اینا رو میگیره به عنوان حداقل‌های دوستی. بعد میگه حالا ممکنه چیزای دیگه هم باشه ها، ولی این 3 اگه نباشه دیگه در تعریف من و در تعریف این کتاب اینا دوستی حساب نمیشه. مثلا ممکنه آشنایی خیلی طولانی مدت باشه. حالا این مکانیزم دوستی اصلا چطوری عمل میکنه؟ چه تأثیری میگذاره؟ نویسنده اینجا برمیگرده به این که ما نگاه کنیم ببینیم چطوری سوشالایز میشیم، چطوری اجتماعی میشیم، ما چطوری یاد میگیریم با بقیه ارتباط برقرار کنیم. یعنی برگردیم مثلا ببینیم از اول ما در تاریخچه تکاملیمون این رابطه چه نقشی داشته. قصه اینه که میگه ما این دوستی رو لازم داریم که بتونیم از پس این استرس روزانه زندگی بر بیاییم. چه حالا استرس امروزی که من و شما ممکنه سر خونه و زندگی و کار و خانواده و امنیت و این چیزا داشته باشیم، چه استرس های دوران قدیم. دوران قدیم هم منظور زمان فتلیشان نیست دیگه، منظور در ساوانه های آفریقاست که اونجا هم استرس اینو داشتیم که شیر نیاد بخورتمون مثلا. اینطوری واسه این که با این استرس بتونیم کار کنیم، واسه این که بتونیم غذا جمع کنیم، از خودمون دفاع کنیم و اینا، شروع کردیم با هم زندگی کردن که شانسمون رو برای بقا ببریم بالا. این حالا اساس اینه که چرا ما شروع کردیم اجتماعی زندگی کردن. ولی بعدها کار مهمی که کردن این بود که گفتن این رابطه دوستانه مستقیم ربط داره به سلامت روان. و کسی که این کارو کرد، یکی از اولین کسایی که این کارو کرد، یک جامعه شناس بود، امیل دورکایم بود. ایشون گفتش که آدما تو گروه‌های اجتماعی هستن، اونجا بافته شدن و این گروه‌های اجتماعی روی آدما تأثیر داره، رو شرایط جسمی و مادی آدما هم تأثیر داره. و البته حالا هشدارم داد که مثلا آدم از جامعه جدا بشه چی میشه. گفت آدمایی که به جامعه وصلن، یعنی آدمایی که از نظر اجتماعی به هم متصل تر هستن، اینا کمتر احتمال داره خودکشی کنن.
خودکشی فقط تصمیم شخصی نیست، میزان ارتباط با جمع هم روش اثر داره. بعدها تحقیقاتی انجام شد هم روی بچه‌ها و هم روی حیوانات و اینا یه مقداری این وضع رو عوض کرد. چی بود این تحقیقات؟ مثلا یه محققی آمد دید که توی پرورشگاه‌ها نرخ مرگ و میر نوزادا خیلی بالاست. توی پرورشگاه نوزادا رو خیلی از هم جدا نگه می‌داشتن، خود پرستارا و خدمه و اینا هم خیلی با بچه‌ها تماس فیزیکی نداشتن، شرایط بهداشتی خوب نبود، بیماری عفونی زیاد بود و اینا، تماس‌های بچه رو محدود کرده بودن. یک محققی آمد مقایسه کرد این بچه‌ها رو با بچه‌هایی که شرایط دیگری داشتن، تو خانه پدر مادرشون بودن مثلا، و یا بچه‌هایی که حتی با مادرشون زندان بودن. بعد دید بچه‌هایی که با والدین هستن، حالا چه خونه باشن چه حتی تو زندان باشن، اینا از نظر رشد توانایی شناختی سطحشون تقریباً یکیه. حتی وقتی که بچه‌ها با مادرشون زندانن، رشدشون بهتر از وقتی که در پرورشگاهن. وقتی که تو پرورشگاه هستن، این آقا میگفت اینا اصلا میمردن، از قصه میمردن. اسم این وضعیت رو گذاشت هاسپیتالیسم. گفت بیمارستان زدگیه. این بچه هایی که هیچ تماسی با دیگران ندارن، رشد توانایی شناختیشون به شدت تحت تأثیر قرار میگیره و از گروه تحقیق اولیه‌ای که ایشون داشت 37% در 2 سال اول زندگی از دنیا رفته بودن. اینا چی رو داره نشون میده؟ اینا داره یک سری از نیازهای ارتباطی ما رو نشون میده دیگه. هنوز به دوستی نرسیدیم. ما فعلا فقط داریم درباره کلا رابطه با دیگران صحبت میکنیم. چرا؟ به خاطر اینکه زمینه‌هایی لازمه برای رابطه دوستانه که اون زمینه‌ها کلا برای هر رابطه‌ای لازمه. مثلا نوزاد انسان که به دنیا میاد که بخشای زیادی از مغزش هنوز کامل نیست و خیلی کارا رو اصلا نمیتونه بکنه، تقریبا هیچ کار خاصی نمیتونه بکنه، یه کاری رو خیلی خوب میتونه بکنه، اونم اینی که صورت انسان رو میتونه بشناسه. یعنی این که از همون اول تو مغز ما یه بخشایی هست برای روابط اجتماعی، یه چیزی که اصلا بعضیا بهش میگن مغز اجتماعی، سوشال برین. یه چیز دیگر هم میدونیم، اونم این که وقتی که از اجتماع جدا میافتیم یه خطرایی تهدیدمون میکنه. اینجا هم نویسنده صحبت میکنه درباره این که تنهایی و جدا افتادن همه چیز رو خطرناکتر میکنه، زمینه رو برای انواع بیماری ها مساعدتر میکنه. مثلا میگه توی تحقیق بلند مدتی دیدن آدمایی که اول تحقیق میگن که روابط اجتماعیشون کمتره، احتمال بیشتری وجود داره که تا چند سال بعد که تحقیقات هنوز ادامه داره از دنیا برن. ما به دیگران نیاز داریم، به حضور آدمهای دیگه نیاز داریم و این نیاز داشتن فقط نیاز به روابط خانوادگی و روابط رمانتیک نیست. حرف این کتاب اینه که روابط دوستانه هم به همون اندازه نیازش هست، عمیقم هست، جدیم هست. حتی در حیوانات هم نویسنده میگه میتونی دوستی رو ببینی، مخصوصا در نخستی ها که به ما نزدیکتر هم هستن، در بابون ها، شامپانزه ها. در اینا شما میتونی رابطه دوستی رو ببینی و نه تنها رابطه دوستی رو ببینی، بلکه این رو بفهمی که رابطه دوستی رو طول عمر این حیونا هم اثر داره. اصلا وقتی درباره توانایی‌های زندگی اجتماعیمون صحبت میکنیم، یه وجهش هم همین روابط دوستانه است. اونجا هم دیدیم که survival of the fittest وقتی که میگیم بقای متناسب ترین، فیت ترین، اصلا فیت ترین بعضی وقتا معنیش همین دوستانه ترینه. یعنی چی؟ یعنی دوستی داشتن، دوست داشتن یک توانایی اجتماعیه که مزیت زیستی برای ما درست میکنه. نشون به اون نشون که وقتی نگاه کردن دیدن در بابونها هم این هست. اون چیزی که ما در دنیای روابط انسانی به عنوان دوستی میشناسیم، رابطه نزدیکی که توش رواداری هست و وفاداری هست و امنیت هست و اینا هست، اینو در بابون هم میتونی ببینی. یک بابون به یک بابون خاص کمک میکنه، با همدیگه وقت میگذرونن بدون اینکه با هم جفتگیری کنن، بدون اینکه رابطه جنسی با همدیگه داشته باشن، با هم هستن و یه رابطه دیگه ای با هم دارن. یه زیرساختای شناختی پیچیده‌ای واقعا لازمه برای اینکه چنین رفتارایی باشه. قدم اولش اینه که این حیوان باید بتونه بین دوتا حیوان دیگه یک تمایزی قائل بشه دیگه. یعنی باید یه فردی رو جدا ببینه از یه فرد دیگه و میبینیم که میبینه.
نوزاد انسان گفتیم یه برنامه‌ریزی شده از اول که با دیگران ارتباط برقرار کنه، ولی 2-3 سال اول زندگی تقریبا همه ارتباطش با والدینشه. بچه که 5 سالش میشه، بین 5 تا 7 سالگی میگن توانایی استدلال منطقی پیدا میکنه. همزمان توانایی‌های زبانیش هم گسترده میشه، پیشرفت میکنه، دایره تعاملاتش هم گسترده میشه، با بچه‌های دیگه وارد رابطه میشه و این حساسیت تو شروع میشه که حالا دیگران من رو چطور میبینن. خیلی هم فرق بزرگی هست بین این رابطه افقی که حالا با همسن و سالاش هم قطاراش داره با اون رابطه عمودی که بالا به پایین و پایین به بالایی که با والدینش داشته قبلا. اینجا دیگه همسطحن، باید یاد بگیرن با هم همکاری کنن، باید یاد بگیرن بدبستون کنن، باید مفهوم وفاداری رو، مفهوم قابل اعتماد بودن رو، اینا رو باید بفهمن و اصلا باید بتونن اینجا تمرین کنن این مهارت ها رو. دوستی همینجا شروع میشه شکل گرفتن. اگه از بچه مثلا مدرسه بپرسی که خود دوستت چیه، دوست خوب کیه، میگه دوستم با هم بازی میکنه، اسباب بازیشو به من میده، مثلا منو نمیزنه. اینا یه سیستم فکری خیلی عینی داره بچه دیگه. اما پشت این حرفایی که میزنه یه چیزای مهمی هم هست. همین انتظارات بعدن از این فیزیکی بودن میاد انتزاعی میشه، یه خورده این منطقی میشه، ولی ریشه و بنیانش همونیه که بود. یعنی با هم بازی کنیم، وقتی نوجوان میشیم میشه با هم وقت بگذرونیم. اسباب بازیشو به من بده، در واقع داره میگه که به من کمک کنه. وفادار باشیم به هم، صمیمیت داشته باشیم، با هم صمیمی باشیم. اینا میشه نقطه مرکزی رابطه نزدیکتر، همینه دیگه. اینطوری میشه که دوست میشه منبع آدم برای اینکه تایید بگیره، برای اینکه اعتبار بگیره، برای اینکه حمایت بگیره. و اینجا بچه‌ها یاد میگیرن که چطوری از هم حمایت کنن، در حالی که تو رابطه با پدر مادر یه همچین چیزی رو همه بچه‌ها نمیبینن، اصلا لازم ندارن. و همینجا حالا توی دوست پیدا کردن و اینا هم هست که تفاوت‌های ترکیب شخصیتی‌هاشون معلوم میشه، درونگرایی و برونگرایی و دخترا با دخترا و پسرا با پسرا و بعد اصلا خود بازی نقشش خیلی عمیقه در رشد بچه دیگه. بازی طبیعتاً فقط با همسن و سالها میتونه انجام بشه، به خاطر اینکه توانایی‌هاشون مختلفه، خیلی ممکنه با هم دیگه فرق کنه توی سن‌های متفاوت، ولی میل به بازی یه چیزیه که هست و واقعاً میل به بازی هم از اون چیزایی که خیلی جای کنجکاوی داره. نقشش در بقای ما کلیدیه. انواع و اقسام مهارت‌های جسمی و ذهنی رو ما با همین بازی کردن پرورش میدیم، همدلی، همکاری، رفتار مناسب گروه‌های اجتماعی مختلف. خیلی بازی چیز مهمیه و باز بازی هم یه چیزیه که فقط مختص انسان نیست. شامپانزه ها هم بازی میکنن، میمونا هم بازی میکنن، سگ و گربه هم دیدیم بازی میکنن، طول خرسا هم بازی میکنن. بازی کردن بچه آدمیزاد رو هم آماده میکنه برای اینکه دنیایی که توش چالش زیاد داره، عدم اطمینان زیاد داره و بعدن حالا موضوعات مرگ و زندگی پیش میاد، برای اون دنیا ورزیده تر باشه. یه چیزی رو نویسنده تعریف میکنه، میگه رفتن یه تحقیقی کردن، از زندانیا پرسیدن که کودکیتون چطوری بوده، بچه بودی چطوری خودتون رو سرگرم میکردین. بعد دیدن که توی بسیاری از اینها در بچگیشون جای برای بازی وجود نداشته، بازی نمیکردن. برای همین شاید که گاهی بازی رو اصلا یکی از امیال پایه‌ای، امیال بنیادی ما میدونن. بچه میاد کم کم بزرگ میشه و میره توی دوران متوسطه و 13 سال و 14 سال و دیگه از اون بازی‌های سالهای بچگی دور میشه. اولین تحولات دوران بلوغ و اولین هیجانات جنسیه و حالا پیچیدگی‌های درسی هم داره کم کم بیشتر میشه. روابط دوستانه توی این سن گسترش پیدا میکنن و کارکردشون هم عوض میشه، به خاطر اینکه دیگه پذیرفته شدن و پذیرفته نشدن و اینا میشه یک موضوع محوری. واقعا اصل مدرسه رفتن همینه. اینجاست، تو این مدرسه است، تو این دورانی که ما یاد میگیریم چطوری با آدما رابطه برقرار کنیم، پیچیدگی‌های روابط رو بفهمیم. اینطوری هم نیست که یکی بیاد برامون توضیح بده بفهمیم، با آزمون و خطا میفهمیم. وفاداری رو، اعتماد و همکاری رو، همه این مهارت‌های بسیار پیچیده و خیلی حیاتی رو ما توی همین محیط یاد میگیریم. هی دوستیامون عوض میشه، بچه‌ها گروه‌های دوستیشون رو عوض میکنن تا مثلا کم کم به یک ثباتی برسن. دوستی‌هایی که خیلی شدیدم هست، رابطه‌هایی که شکل میگیره بسیار عمیق هم هست. الگوی روابط آدم در آینده از همون درس‌هایی میاد که توی اون سن آدم یاد میگیره.
خیلی از والدین، خیلی از معلما جنبه مثبتی رو که این روابط داره نمیبینن و مثلا به اون روابطی که مشکل درست کرده و اینا توجه میکنن. ولی کتاب مثال میزنه، میگه که مثلا معلما میان دوستای صمیمی رو که سر کلاس با هم دیگه مثلا حرف میزنن اینا از هم جدا میکنن، در حالی که میگه اگه ما بخوایم توانایی حل مسئله رو در اینها پیشرفت بدیم و بهتر کنیم، اگر میخوایم تعامل و گفتگوشون بهتر بشه، خب باید بذاریم اونایی که بهتر میتونن با هم صحبت کنن کنار هم باشن. اینکه دو تا آدم رندوم بذاری کنار هم که نمیتونن صحبت کنن، بین اینا لزوما همکاری درست نمیشه. یه حرف مهم دیگری که میزنه درباره سویه تاریک‌تر اون دورانه، جایی که آدمایی که دوست نزدیک ندارن بیشتر میرن در خطر افسردگی، خطر اضطراب، مخصوصا بین پسرها میگه خیلی این رایج‌تره و این میتونه که زمینه رو آماده کنه برای مشکلات سلامتی و مشکلات اجتماعی در آینده. دنیا رو نوجوان از طریق پدر مادرش دیگه داره نمیفهمه، داره از طریق دوستاش میفهمه. اصلا تجربه کردن دنیا در سن نوجوانی از طریق دوستانه. بر همینم تأثیر دوستان دوره نوجوانی روی آدم خیلی خیلی زیاده. یه مقدار البته مؤلفه های رابطه دوستانه تغییر میکنه، بر اساس سن تغییر میکنه، موقعیت تغییر میکنه، جنسیت تغییر میکنه، ولی همچنان اون احساس مثبت، اون وفاداری و همدلی در طول زمان، اینا چیزاییه که شما میبینی، اینا تمهای مشترکی که در رابطه دوستانه میبینی. مثل رابطه رمانتیک، اینجا هم باید بین طرفین یک تمایلی، یک گرایشی به هم وجود داشته باشه. توی رابطه مثلا عاشقانه به این میگن یک کمستری، میگن یک شیمی بین ما هست. توی دوستی هم نویسنده میگه همینه، توی مهمونی بزرگ شما برید چند نفر پیدا میشن که برات جذابترن برای معاشرت کردن. با اینا بیشتر دوست داری وقت بگذرونی، حرف بزنی، با اینا بیشتر دوست داری دوست بشی. این به خاطر همون چیزیه که بین شما هست. و البته این که ما داریم میگیم که جوهر دوستی همچنان همونه که احساس خوب داشته باشی و در گذر زمان و وفاداری و اینا داشته باشی، به این معنی نیست که شکل دوستی ها در طول عمر آدم عوض نمیشه. قطعا عوض میشه. دهه 20 زندگی میگن سالهای قبیله است، ترایب یرزه. به خاطر اینکه آدم آزادتره، آدمهای تازه میبینه توی این سن، دوستا احتمالاً همچنان نزدیک هم هستند، زمان زیاد دارین که با هم بگذرونین، با هم بچرخین، تفریح کنین. اینها دهه 30 میگن دوره‌ای که دوستی‌ها توش محو میشه. آدم‌ها ازدواج میکنن، یکی بچه دار میشه، یکی نمیشه، یکی ازدواج نمیکنه، محل زندگی عوض میشه. بعد وقتی شکل زندگی عوض بشه دیگه نگه داشتن دوستی مقدار سخت میشه. و این وقتی وارد دهه 40 میشی بیشتر هم عوض میشه، به خاطر اینکه دیگه مسئولیت‌های کاری آدم‌ها جدی‌تر میشه. بچه اگر دارن، بچه مدرسه داره میره، میبری میاری، کلی کار دیگه داره این بچه و باز اولویت دوستان دیگه ممکنه در زندگی کمتر بشه. اما یه حرفایی هم میزنه درباره اینکه آدم‌ها چطوری با هم دوست میشن، چطوری دوست پیدا میکنن. باز توضیح میده که 3 الگوی مختلف هست در دوستی بین آدم‌ها. الگوی مستقل داریم، الگوی انتخابگر داریم و تصاحبگر. میگه اون کسی که الگوی دوستیش مستقله با کسایی که دور و برشن دوست میشه و بعدش هم که وضعیتش عوض شد، جاش عوض شد، دوستاش هم عوض میشن. آدمی که اینطوریه خیلی متکی به نفسه. اونی که خیلی الگوی انتخابگر داره چند تا دوستی مشخص و محدود داره ولی خیلی عمیق به اینها وابسته است، روابط دوستیش بلند مدته و از میان سالی به بعدم دوستی جدید درست کردن براش خیلی سخت میشه. این ممکنه که بگه که من 2 تا دوست دارم که مثلا تو دبیرستان با هم آشنا شدیم و دیگه رو هم خیلی تاثیر گذاشتیم و همیناست، دوستای نزدیک من همینا هستن. معیار خیلی سطح بالا و سختی داره برای دوست شدن. و الگوی سوم هم اون الگوی اکوزیتیو، الگویی که میگه که هم با آدم‌های تازه آشنا میشه، خیلی استقبال میکنه ازش، و هم این که دوستان قدیمیش رو خیلی حفظ میکنه. مسئله اصلی مسئله زمانه. ما حالا مرد، زن، هر شخصیتی، هر سنی، هر چی باشیم و هر جایی که زندگی کنیم، محدودیت اصلیمون زمانه. مخصوصا در بزرگسالی اولویت‌های مختلف زندگی ما با این روابط دوستانه ما رقابت میکنن سر زمان. اصلا درست کردن این رابطه کار سختیه. بررسی‌هایی که نویسنده ها کردن میگه که 40 ساعت تا 60 ساعت معاشرت لازمه برای اینکه یک نفری از سطح آشنا برسه به سطح دوست، casual friend، حالا دوست معمولی.
اگه بخوای دوست واقعی بشه مثلا نزدیک 100 ساعت، 80 تا 100 ساعت معاشرت لازمه. اگه بخوای دوست صمیمی بشه 200 ساعت معاشرت لازمه حداقل. بعد هر معاشرتی هم کافی نیست دیگه. همین که با هم زمان بگذرونیم کافی نیست، همین که کنار هم بشینیم کافی نیست. باید کارهای مشترک باشه، باید احساس خوب باشه، همدلی و همفکری باشه، ویدیو گیم بازی کردن، بگو بخند داشتن، ایناست که اون احساس خوب رو ایجاد میکنه، رابطه رو عمیق‌تر میکنه، دوستی رو نزدیکتر میکنه و گفتگوهایی که دوستی ها رو عمیق میکنن. این گفتگوها هم گفتگوهایی که هم طول میکشن، باید جا بیفتن و همین که ریسک دارن. یعنی اگر میخوایم که دوستی عمیق درست کنیم باید حواسمون باشه یه بخشش همینی که از یک گفتگوهایی باید نترسیم. شما اگه همه گفتگوهاتو محدود کنی به مسائل کاری و بیزنس و بازار و نمیدونم ماشین چنده و اجاره چی شد و اینجور چیزها، نمیتونی واقعا انتظار شکل گرفتن رابطه عمیق دوستی داشته باشی. به خاطر اینکه اینا گفتگوهای کار خیلی گفتگوهای سیفیه، اینا خیلی مطمئنه، ریسکی توش نیست و وقتی ریسکی توش نیست جایزه‌ای هم توش نیست. خیلی گفتگوهایی میشه داشت که اینا از این گفتگوی بیخودی کارمندی که ما خیلی وقتا با هم دیگه میکنیم و 1 ساعت 2 ساعت هم ممکنه وقتمون رو باهاش بگذرونیم و هیچی هم ازش گیره هیچ کدوممون نمیاد، بهترن. مخصوصا در دوره میان سالی خیلی باید مواظب باشی، به خاطر اینکه درباره اهمیت دوستی خوندی و شنیدی و میدونی که باید اولویت بدی به این کار، یک وقتی اختصاص بدی، ولی خب زندگی هست و اولویت‌های دیگه هست و کارهای دیگه هست و اشتغالات دیگه هست. آدم نمیرسه از این درست نگهداری کنه و وقتی که درست نگهداری نمی‌کنی این چیزی رو که براش سالها وقت گذاشتی، واقعا همینطوری به دست نیومده که سالها براش وقت گذاشتی، انرژی گذاشتی و همینطوری ممکنه راحت از دست بدی به خاطر اینکه نمیرسی بهش، به خاطر اینکه ازش نگهداری نمی‌کنی. نازکارای تن شاخ گلی که به جانش کشتن و به جان دادمشا به این دریغا ببرم میشکند. واقعا همه زندگیت زحمت کشیدی، این رابطه دوستی رو به هر ضرب و زوری بوده، با این همه فاصله و با این همه سختی کشیدی، نگه داشتی، ولی از دستش میدی. کتاب درباره دوستی حرف میزنه، درباره نقطه مقابلش هم صحبت میکنه. اگه دوستی رابطه ماست با همدیگه، رابطه نداشتن ما با همدیگه میشه تنهایی. میگه وقتی در جوامع، مخصوصا جوامع توسعه یافته نگاه میکنیم، میبینیم تنهایی آدم‌ها در سنین بالا بیشتر شده و ما میدونیم که این خطرناکه و خوب نیست، چون آدمی که تنها بیفته نه برای جسمش خوبه این تنهایی، نه برای روانش خوبه. هر بیماری رو، هر وضعیتی رو خطرناکتر میکنه، انواع اختلالات ذهنی رو شدیدتر میکنه و برای اینکه این اتفاق نیفته از همون سنین جوانی و میانسالی باید حواسمون رو جمع کنیم و ازش سعی کنیم پیشگیری کنیم. در واقع تمام تلاش نویسنده اینه که ما رو آگاه کنه به این چیزی که ممکنه بدونیم، ممکنه یه مقدار ناخودآگاه انجامش بدیم، ولی حواسمون رو به اهمیتش جمع کنه و نشونمون بده که توی رابطه دوستی چی مهمه. مثلا میگه که شما اصلا چرا دوستتو میبینی، چرا دوستی برات خوبه؟ چون دفعه قبلی که با هم بودیم بهت خوش گذشته دیگه، با هم دیگه بودی، جایزه‌شو گرفتی، دوست داشتی و الانم دوباره همونو میخوای. واسه همینه که هی میخوای دوباره برگردی همون کاره رو دوباره بکنی. همه کارهایی که البته میخوایم دوباره برگردیم بکنیم برامون خوب نیستن، ولی این هست، رابطه با دوستان برامون هست، متناسب ترمون میکنه، فیت ترمون میکنه. همین لذتی که میبریم از هم و فقط هم لذت روانی میگه نیست، میگه هورمون ها هم در بدنمون تغییر میکنن و همین هم میشه که رابطمون قوی تر میشه، عمیق تر میشه، هی میخوایم برگردیم پیش هم. میگه که کیفیت دوستی از تعداد دوست مهمتره. میگه تعداد دوست تو اینترنت ممکنه جالب باشه، مثلا در نوجوانی ممکنه آدم‌ها رو تحت تأثیر قرار بده، ولی این دوستی که ما اینجا داریم ازش صحبت میکنیم این کیفیت میخواد. کمیت هم توش اثر داره ها، منتها اون جایی کمیت بیشترین اثر رو داره که تعداد دوست از 0 میشه 1. فرق بین کسی که دوستی نداره و کسی که 1 دوست داره خیلی زیاده، ولی بعد دیگه کیفیت دوستیه که خیلی مهم میشه. من البته توی مصاحبه‌ها دیدم نویسنده میگه ما معمولاً 4 تا دوست اینطوری داریم میانگین. بعضیاشون میگه حالا خانواده‌اند، بعضیاشون دوستن، ولی میانگین 4 تا آدم در این سطح نزدیکی دور و برمون داریم. رابطه‌ای که با کسی باشه که نسبت خانوادگی با هم نداریم و تو تختم با هم نمیریم. کل موضوع این کتاب یک همچین موضوعیه. کل حرف این کتاب اینه که این دوستی، این رابطه
به اندازه رژیم غذایی، به اندازه ورزش برای سلامتی ما مهمه. و میگه این حرف عجیبیه، به خاطر اینکه من میفهمم اگر وزنه بزنم چرا رو سلامت جسم من تأثیر داره، من میفهمم اگه غذای سالم بخورم چرا رو سلامت جسم من تأثیر داره، ولی این که یه مکانیزمایی هم هست که این چیزی رو که اصلاً فیزیکی نیست، یک رابطه اجتماعی، غذا نیست، ورزش نیست، فقط مثلا حرف زدن با دوسته، این رو باعث میشه روی بدن تأثیر بذاره، روی فشار خونت، روی پاسخت به استرس، روی سیستم ایمنیت و روی خیلی چیزای دیگری که ما هنوز نمیدونیم. این ارزش فکر کردن داره. نکته این کتاب برای من این بود که آره وقتی بچه‌ای، وقتی که سنت کمه، جامعه یه مکانیزمایی میذاره جلوت، میذارتت کنار همسن و سالهات، معیارات هم ساده است و این به اشتباه ممکنه بندازتت که کار راحته، دوست درست کردن همینقدر راحته و فرض میگیری که همیشه همینطور میمونه، در حالی که نه، نمیمونه. در واقعیت بزرگ که میشی، کار، پول، مهاجرت، بچه، ازدواج، طلاق واقعا سخته. همونطوری که جفتیابی سخته و تمرین میخواد و شکست داره و استراتژی میخواد و تلاش میخواد، اینم یه کاریه که سخته و تمرین میخواد و تلاش میخواد و استراتژی میخواد. و همونطوری که برای ورزش وقت میگذاری، برای دوستم باید وقت بگذاری. با این که سخته، با این که تازه عاشق شدی، با این که تازه بچه دار شدی، باید برای این هم وقت درست کنی، چون کار سختیه، درسته، انجام دادنش هم سخته، وقت براش درست کردن هم سخته، ولی از اون چیزاییه که فایدهش بسیار بسیار زیاده و هرچی که در زندگی جلوتر میری و بالاتر میری، هم انجام دادنش سخت‌تر میشه و هم فایده هاش برات بیشتر و واضح‌تر و آشکارتر میشن.